سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم هر جای این جهان پهناور که هستید بهترین های خداوند در انتظارتون باشه و بهترین ها براتون رقم بخوره. شاید خودتون حواستون نباشه ولی مطمئن باشید خیلی ها بابت ویژگی های خوبتون توی قلبشون شما رو تحسین میکنن. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. گل بی رخ یار خوش نباشد، بی باده بهار خوش نباشد. طرف چمن و طواف بستان، بی لاله عذار خوش نباشد. رقصیدن سرو و حالت گل، بی صوت هزار خوش نباشد. با یار شکرلب گلندام، بی بوس و کنار خوش نباشد. هر نقش که دست عقل بندد، جز نقش نگار خوش نباشد. جان نقد محقر است حافظ، از بهر نثار خوش نباشد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در واقع حاصل مرحله از ایشون هست که به کمال رسیدن و این شعر در آغاز بهار سروده شده. حافظ گل رو بدون چهره محبوب و بهار رو بدون شراب خوش نمیدونه. همه در بهاران به دشت و صحرا میرن، اما حافظ عقیده داره که این کار بدون حضور لاله بیهوده هست و در بیت 5 این غزل عقل رو در برابر عشق محکوم میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه روزگار با انسان بازی‌های زیادی داره. گاهی بیماری، گاهی تنهایی و گاهی هم فرصت‌های خوبی برای انسان فراهم میکنه. اما فراموش نکنید که شما در راه هدف مهمی که دارید باید آمادگی لازم برای روبرو شدن با هر اتفاقی رو داشته باشید و بدونید که هیچ وقت بدون پرداخت بهای چیزی نمیتونید بهش دست پیدا بکنید و سعی کنید غم و غصه رو به زندگیتون راه ندید و با شادی زندگی بکنید. اینطوری هست که میتونید روحیه خودتون رو حفظ بکنید، به خودتون انگیزه بدید و کارهاتون رو بهتر پیش ببرید. حافظ میگه انسانی که تنها هست، دلش تنهاست، حتی اگر همه زیبایی‌های دنیا رو هم در اختیارش داشته باشه، باز هم شاد و سرخوش نیست. دوستان، در مورد نیتتون یا هدفی که در سرتون هست، حافظ میگه درباره این نیت نگران نباشید. دوران رنج و انتظارتون سپری میشه و زمان شادی و موفقیت شما هم میرسه و در واقع پیشا پیش داره موفقیتتون رو بهتون تبریک میگه، به شرط اینکه همونطور که گفته شد سعی کنید روحیه و انگیزه خودتون رو حفظ بکنید، دست از تلاشتون بر ندارید و خودتون رو آماده بکنید برای رویارویی با هر اتفاقی، چون قطعاً در راهی که پیش رو دارید اتفاقات سخت و ناگوار هم ممکنه براتون رخ بده، اتفاقاتی که انتظارش رو ندارید. در زندگیتون به زودی تغییرات بزرگی اتفاق میفته، مثل تغییرات طبیعت در بهار. غمها و غصه هاتون از بین میره، مشکلاتتون به امید خدا حل میشه و باید قدر لحظاتی که نصیبتون میشه رو بدونید، چون زندگی در حال گذره و غفلت از اون باعث پشیمونی میشه. غم دیروز و غصه فردا رو نخورید. گذشته ها گذشته و کسی هم از آینده اطلاعی نداره. بهتره لحظه حال رو دریابید، لحظه‌ای که الان درش وجود دارید و به خاطر گذشته و ترس از آینده لذت‌های حالتون رو از دست ندید.
دوستان اگر نیت خرید و فروش دارید، خرید براتون توصیه میشه، اما برای فروش زمان مناسبی نیست. دوستانی هم که برای بیمارشون نیت داشتم، باید بگم به امید خدا شفا برای ایشون نزدیکه. دوستان اگر نیت احساسی دارید، حافظ میگه هر زیبایی زمانی واقعا زیبا هست که با دوستان یک دل و همدل تقسیم بشه و دنیای صداقت و رفاقت در واقع یک دنیای زیبا هست و چیزی که توی این راه برای شما باید مهم باشه اینه که همیشه یادتون باشه که سیرت مهمتر از صورته و فقط به ظواهر تکیه نکنید. در معیارهاتون برای طرف مقابلتون سعی بکنید کردارش و منش و شخصیتش رو هم مد نظر داشته باشید. هیچ انسانی بی عیب نیست و شما هم سعی کنید ایرادات و مشکلات خودتون رو برطرف بکنید و همینطور در انتخاباتون دقت بکنید که تشخیص درست و غلط در واقع با شما هست و همونطور که گفته شد هیچ کسی بی عیب و نقص نیست. شما به دنبال این نباشید که یک شخص بدون ایراد رو پیدا بکنید، اما به دنبال کسی باشید که سیرت خوبی داشته باشه، انسان درستی باشه و منش و شخصیت خوبی داشته باشه. ایرادات ظاهری و خیلی از مسائل اینچنینی رو میشه رفته رفته اصلاح کرد، اما چیزی که قابل تغییر نیست در واقع ذات انسان‌ها و ویژگی‌های شخصیتیشون هست که شکل گرفته. حافظ میگه شما شخصی حساس، با محبت، اصیل و کنجکاو هستید و با توجه به خصوصیاتی که دارید بهتون توصیه میکنه در روابط دوستانتون، در روابط احساسیتون سعی بکنید یک پیوندی داشته باشید که صادقانه باشه، یک وفاداری ریشه‌دار داشته باشید، چون دنیای شما یک دنیای وسیع هست و قلب شما پربار هست و با خصوصیات اخلاقی که دارید در واقع شما به افرادی احتیاج دارید که شما رو درک بکنن و در کارهاتون، در هدفاتون شما رو حمایت بکنن، تشویق بکنن و هر جایی که مشکلی براتون پیش اومد به شما راهنمایی و مشورت درست بدن. و در آخر هم حافظ میگه به زودی شخصی سر راه شما قرار میگیره که از نظر مادی و از نظر کاری باعث میشه که شما پیشرفت‌هایی داشته باشید، سود و منفعت خوبی به شما میرسه. این ملاقاتی که براتون پیش میاد ممکنه طرف مقابل رو نشناسید و یک ملاقات اتفاقی باشه، توی یک جلسه، توی یک مهمانی با این شخص آشنا بشید، اما این موقعیت رو غنیمت بدونید و سعی بکنید از حرفای طرف مقابلتون استفاده بکنید، از گفته‌هاش نکات مهم رو بردارید و برای پیشرفت کارتون استفاده بکنید. دوستان عزیزم ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.